امام علی رحمانوف و کسانی که از امام علی رحمانوف بیشتر حمایت میکنن، بازوهای حکومت و چنین کسانی که بلاگر و ملاگر هستند و باز هم بعضی از روشنفکرهای کور، روشنفکرهای نابینا، به قولی که روشنفکرهای نابینا و با نامهای مختلف همیشه تلاش و کوشش میکنن که از رژیم رحمانوف با هر طریقی که باشه تملق کاری بکنن، چاپلوسی بکنن و به هر وجهی که باشه مخالفین سنگ بزنن و مخالفین ملامت بکنن. به مثل چی نام داره، یک دکتری که همیشه به مخالفین سنگ میزنه اما خودش بیشتر از یک چاپلوس بیشتر نیست. و حتی در برنامه‌ای که با رهبر گروه 24 صحبت داشته و به اندازه‌ای که از رژیم رحمانوف حمایت میکنه، اگر کدام وزیر، کدام کسی از کارگر حکومت اگر داخل میشد با رهبر گروه 24 صحبت میکرد، شاید به اندازه این دکتر حمایت نمیکرد. اما این دکتر با تمام همون دیسیپلین های چاپلوسی از رژیم رحمانوف حمایت میکرد، کار میکرد که بازم از این طرف هم پاک بکنه و از اون طرف هم پاک بکنه. همیشه کوشش کنه که رژیم گناهاش بپوشانه و بیشتر سنگ ملامت به مخالفین میزد. گفتی رهبر گروه 24 از این گونه دکتر و از این گونه و راهنما و خاکنما و این گونه انسان ها در این حکومت رحمانوف زیاد پیدا می شوند. بعضی هاشون به طریق رسمی، بعضی هاشون به طریق غیر رسمی، بعضی هاشون به طریق رسمی از رژیم رحمانوف حمایت میکنند و هیچگاه زبانشون به حقیقت آلوده نیست. همیشه تلاش میکنند که حتی اگر در کل مردمی که بیرون از تاجیکستان در کشورهای همسایه کشور مانند قزاقستان و قرقیزستان و روسیه و هر کجایی که باشد، اگر مردم تاجیکستان در اونجا به طور عموم اگر اینها فوت کنن، بازم رژیم رحمانوف از اینها حمایت نمیکنه، هیچ کس به داد اینها نمیرسه. خب و مخالفین همیشه گناهکار میکنه حکومت رحمانوف، رژیم سرکوبگر رحمانوف. ما شاهد این حادثات بودیم که در وقت کرونا ویروس، اون وبایی که آمد، اون مصیبتی که آمد در تمام دنیا علاکه پهن شده بود، با شمول مردم تاجیکستان و بیرون از تاجیکستان. یک مدت همیشه اونا خودشون که در تاجیکستان وجود نداره خودشون تازه نشان میدادن و اولین کسی که برآمد و سخن مخالفین رد کرد و که اینها از این گپا میخواهند هنگامه بسازن، امین با قول دکتر برآمد و بازم مخالفین ملامت کرد و بازم پشتیبانی از رژیم رحمانوف کرد. خب اینا معلوم هستند و اینها لازم هستند در جامعه و چهره های اینها باید شناخته بشود. خب در اون وقت مصیبت تنها کسی که از به داد مردم میرسید یا خود مهاجر بود. یک نفر در اینجا پیدا میشد و از مردم مهاجر حمایت میکرد و یا که خود مهاجر یگان جا پول جمع میکرد و به او کسایی که غذا نداشتند، جای نداشتند، به اونها رسیدگی میکرد. به مثل عزت امان بود که شخص به مردم مهاجر رسیدگی میکرد. اما متاسفانه امروز از دست چنین بازوهای حکومت که یا پمیخ بدند، عزت امان برای این بازوهای حکومت به این چاپلوسا و بلاگرها و ملاگرهایی که بیشتر لاف از تنجی و لاف از پیشرفت حکومت رحمانوف میزنن، لاف از این میزنن که حکومت رژیم رحمانوف با همیشه در غم ملت هست، اما در اون شب و روزی که مصیبت بالای مردم آمد کسی به داد این مردم نرسید. متاسفانه
تنها خودی مردم بودن و چند اشخاصی که مشخص بودن، اونها انگشت شمار که به داد مردم میرسیدن. خدا خیر اونها را قبول بکنه. اما رژیم رحمانوف در هیچ حالت به داد مردم نمیرسید.